تلاش ایران برای خرید اولین ناو هواپیمابر خودش. داستان خرید ناو هواپیمابر اوکراینی توسط ایران در دهه 1990 میلادی. چرا ایران علیرغم نداشتن جنگنده های دریایی قصد خرید این ناو هواپیمابر اوکراینی رو داشت و در نهایت چرا ایران موفق به انجام این کار نشد؟ با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. به تازگی و در جدیدترین مصاحبه فرمانده نیروی دریایی ارتش یعنی امیر ایرانی بود که برای اولین بار در یک مصاحبه مستقیم نیروی دریایی ارتش از برنامه خودش برای ساخت عملیاتی کردن اولین ناو هواپیمابر ایرانی با نام عملیاتی ناو هواپیمابر سورنا رو عمومی کرد. و خب این فرمانده نیروی دریایی اظهار داشت که به زودی روند ساخت اولین ناو هواپیمابر ایران و کل خاورمیانه توسط ارتش ایران شروع میشه. و خب این کارو میتونیم به نوعی الگوبرداری از اقدامی که نیروی دریایی سپاه انجام داد بدونیم. یعنی تغییر کاربری و ساخت اولین ناو پهپادبر و هلیکوپتر برای تخصصی کل خاورمیانه. و خب بر اساس گفته ها گویا ارتش هم یک برنامه خیلی بزرگتر از سپاه رو در برنامه‌های سازمانی خودش ایجاد کرده. و خب بعد از پخش شدن این خبر که به مناسبت روز نیروی دریایی انجام شده بود، شایعات زیادی حول محور ویژگی‌های این ناو در فضای مجازی پخش شد. ولی خب در کمال ناباوری شما این اولین باری نیست که ایران برنامه دریافت یک ناو هواپیمابر رو در برگه‌های تاریخ خودش داره. و پیشتر و در دهه 90 میلادی بود که ایران برنامه کاملا جدی رو برای خرید ناو هواپیمابر کلاس کیف داشت. ناوی که اوکراینی‌ها به دلیل اشتباهی که کرده بودن ناچار شده بودن اون رو بفروشن. و خب رفاقت بین ایران و چین برای خریداری این ناو رخ داد. و برخلاف تصور شما هیچ کدوم از این دو کشور نتونستن این ناو رو به خدمت بگیرن. و به دلیلی که میگیم در نهایت ناو از بین رفت. و خب پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو با ما همراه باشید و امیدوارم از این ویدیو لذت ببرید. در اواخر عمر خرس پیری به نام شوروی خدا بیامرز بود که مردم کل اتحادیه جماهیر شوروی به فکر جدایی از دیگر کشورهای عضو این اتحادیه بودند. در واقع تمامی مردم کشورهای عضو یعنی قزاقستان، روسیه، اوکراین و حتی آذری‌ها فکر می‌کردند که به دلیل سیستم مالی کمونیستی حاضر در اون دوران سرمایه و پول اونا رو بقیه مردم شوروی می‌خورن و نوعی سیستم بانکداری و مالی فلج کننده در کل شوروی حاکم شد. موضوعی که در نهایت گورباچوف یعنی آخرین رهبر شوروی به هر دری زد ولی در نهایت نتونست مانع پاشیده شدن ستون‌های سست شوروی بشه. موضوعی که در نهایت و با وقوع یک کودتای نظامی در کل شوروی آب پاکی رو بر دست اسم شوروی پاشید و اتحاد شوروی به تاریخ پیوست و کشورهای کوچکی مثل آذربایجان، ارمنستان و کشورهای بزرگی مثل اوکراین و روسیه از دل این اتحادیه به وجود اومدن و هر کشوری هم بنابر موقعیت و انبارهای تسلیحاتی که داشت بخش از تجهیزات ارتش مدرن شوروی رو به ارث برد. ولی خب برخلاف تصور عموم مردم و سران کشورها بود که تمامی کشورهای تازه مستقل شده دچار یک رکود و شوک اقتصادی خیلی سنگین شدند و مردم و حکومت‌های تازه مستقل شده در اون سالهای اولیه از قبل هم وضعیتشون بدتر شد و بسیاری از کشورهای تازه مستقل شده برای به دست آوردن منابع مالی و اقتصادی بهتر یا با هم جنگیدن و یا دست به فروش تجهیزات باقی مونده از شوروی زدن. و خب اوکراین رو بجز روسیه میشه بزرگترین میراثدار ارتش بزرگ شوروی دونست، به شکلی که هزاران تانک، شرکت سازنده هواپیماهای آنتونوف و موتورهای هوایی و در نهایت بزرگترین صنایع زرهی و دریایی شوروی رو به ارث برد. ولی اوکراین یه جورایی اوضاعش با بقیه فرق میکرد و برخلاف سایر کشورهایی که کمترین تجهیزاتی رو به ارث برده بودن و سیاستمداران اون روس‌های اوکراین که بیشتر هم طرفدار روس‌ها بودن تصمیم گرفتن بخش زیادی از تسلیحات خودشون رو به کشورهای دیگه بفروشن. و جالبه بدونین در یکی از عجیب‌ترین اقداماتی که کرده بودن اوکراینی‌ها حتی حاضر شدن بمب‌های اتم خودشون رو هم در اختیار روسیه قرار بدن. و در کل سیاستمداران وقت اوکراین فقط به فکر صلح و از بین بردن این رکود اقتصادی خودشون بودن. پس اینجا بود که در انبارهای تسلیحاتی و شرکت‌های نظامی اوکراینی‌ها بر روی هر کشوری که پول داشت باز شدن و ارائه خدمات اوکراینی‌ها به این کشورها شروع شد
که 3 کشور چین، هند و ایران جزو مهمترین کشورهایی بودند که به شکل خیلی عجیب وارد بازار تسلیحات دسته 2 اوکراینی ها شدند. و هندی ها دست به خریدن یک ناو هواپیمابر از اوکراین و تعدادی دفترچه نگهداری جنگنده ها و تانک های ساخت شوروی زدند. ولی خب ایران رفتار بسیار متفاوتی داشت، چون کلا بعد از انقلاب یه جوری کل صنایع نظامی ایران تحریم شده بودند و به جز شوروی که به لقاء الله پیوسته بود، هیچ کشوری حاضر به همکاری با ایران نبود. پس ایران به سرعت دست به کار شد و تعداد زیادی از فرماندهان وزارت دفاع ایران به اوکراین سفر کردند و قراردادهای زیادی در زمینه فناوری‌های نظامی بسته شد، مثل بخش هلیکوپتری که انتقال فناوری موتور TV3 یا همون موتور میل 17 و میل 28 به ایران رقم خورد، و یا داستان ساخت تانک خرمشهر که اوکراینی ها برجک تانک T80 رو روی شاسی T72 های ایرانی گذاشتن و چندین طرح دیگه. ولی خب یکی از عجیب‌ترین تلاش‌های خرید تسلیحاتی ایران از اوکراینی ها نه در زمین بود و نه در هوا، بلکه در دریا بود. در واقع بعد از سقوط شوروی بود که اوکراینی ها 2 ناو هواپیمابر رو از شوروی به ارث برده بودند. و اگه کمی با ناوگان هواپیمابر آشنا باشین، میدونین که این ناوگان چه از لحاظ اهمیت نظامی و استراتژیکی و چه از لحاظ هزینه ساخت و نگهداری بسیار در جایگاه بالایی هستند. و جدیدترین ناوگان هواپیمابر هندی و یا چینی و بزرگترین سازنده این ناوگان یعنی آمریکا چیزی بین 10 تا 20 میلیارد دلار قیمت دارند. و خب اوکراینی ها میدونستن اگه بتونن این ناوگان رو حتی به شکل دسته 2 و یا نیمه کاره‌ای که داشتن بفروشن، قشنگ میتونن کسری بودجه و کمبود پولی که داشتن رو جبران بکنن. ولی خب هندی‌ها از اونجایی که با روس‌ها ارتباط بهتری داشتن، تصمیم گرفتن که ناو هواپیمابر مشهور روسی یعنی ناو هواپیمابر گورشکوف رو از روس‌ها بخرن و جایگزین ناوگان هواپیمابر قبلی خودشون کردن. ولی خب ایران و چین که هر دو سودای فرمانروایی در منطقه خودشون یعنی خلیج فارس و دریای چین رو داشتن، رقابتی رو برای خرید ناوگان هواپیمابر اوکراین و ناو هواپیمابر کیف رو شروع کردن. و چینی ها با کمک یک دلال چینی به نام آقای شوی تونستن اولین ناو هواپیمابر واریاگ رو به شکل کاملا مفتی و با قیمت تنها 20 میلیون دلار از اوکراینی ها بخرن که در نهایت هم حدود 120 میلیون دلار با هزینه انتقال این ناو به چین برای چینی ها خرج برداشت. ولی خب اوکراینی ها یه ناو دیگه با نام ناو هواپیمابر کیف رو داشتن و اینجا بود که تلاش ایران و چین برای خرید دومین ناو هواپیمابر اوکراین شروع شد. در اون زمان ایران حداقل روی کاغذ ناوگان F-14 رو داشت، ناوگانی که امکان فرود و برخاست روی ناو هواپیمابر رو داشت، چون اصلا تامکت‌ها یه هواپیمای ناونشین بودن. و به جز این ناوگان هم یک بار یک F-14 ایرانی تونسته بود روی یک ناو هواپیمابر آمریکایی به دلیل مشکلاتی که داشت فرود بیاد. پس ایران تصمیم گرفت حداقل یه ناو هواپیمابر برای خودش بخره. و با رمز هرچی باداباد برای معامله با اوکراینی ها وارد میز مذاکرات شد. چون ایران میدونست حداقل اگه ناو مذکور رو بخره و حتی اگه هواگردی براش نداشته باشه، میتونه با خرید ناوگان هواپیمابرنشین از روسیه یعنی همون سوخو 33 ها و یا سایر احتمالاتی که در طول چند سال بعد ممکن بود رخ بده، تعدادی هواگرد برای خودش بخره. و به جز این هواگردها هم در بدترین حالت کشور میتونست از ناوگان انبوه هلیکوپتری که از پهلوی دوم به ارث برده بود روی این ناو استفاده بکنه. و یه جورایی همون کاری که ایران روی ناو شهید باقری انجام میده، یعنی نقش پهپادبر و هلیکوپتربر رو روی اون میتونست ایجاد بکنه. پس تلاش‌های فرستادگان ویژه ایران برای خریدن این ناو هواپیمابر از اوکراینی ها شروع شد. ولی متاسفانه اوکراینی ها به 3 دلیل این ناو رو به ایران ندادن. دلیل اول قیمت پیشنهادی بالاتر چینی ها. در واقع درست بود که چینی ها تونسته بودن ناو قبلی رو به دلیل نبود رقیبی راحت بخرن. ولی خب این بار ایران هم سر معامله بود. پس چینی ها قیمتی بالاتر از قیمت قبلی رو به اوکراینی ها پیشنهاد دادن که متاسفانه اطلاعاتی در مورد رقم پیشنهاد شده در دسترس نیست. ولی خب چیزی که معلومه اینه که ایران توان مالی مثل چین رو نداشت و ایران معامله رو به پول و چرک کف دستی بی‌ارزش باخت. به جز این دلیل که مهمترین دلیل هم بود، اوکراینی ها اصلا دوست نداشتن درگیر تحریم های خشن آمریکایی ها بشن، چون در اون زمان دیگه چیزی به نام شوروی وجود نداشت و به همین دلیل بود که آمریکا تبدیل به حاکم بلا منازع جهان شده بود. از اونجایی که این معاملات چندین سال پس از فروپاشی شوروی اتفاق افتادن، آمریکایی ها کم کم و با گذر زمان دست به تعداد زیادی از معاملات تسلیحاتی ایران برده بودند.
و تنها در یک ششم از این معاملات از تحویل 500 اراده تانک تی 72 و نفربر زرهی BMP 2 به ایران توسط روسیه به ایران خودداری کردند و یا در اقدامی دیگر مانع تحویل جنگنده‌های میگ 29 کشور مولداوی به ایران شد و آنها حاضر شدند جنگنده‌های سفارشی ایران رو با قیمت 2 تا 3 برابری بخرند. و در کل در اواخر سال 1994 میلادی بود که کم کم اوکراینی‌ها از تمامی قراردادهای نظامی که با ایران داشتند خارج شدند. از اونجایی که اوکراینی‌ها داشتن در بسیاری از قراردادهای خودشون با ایران بر سر آمریکا میگذشتن، فهمیدن که باید پول نقد رو بچسبن. و دلیل دیگه‌ای که اوکراینی‌ها برای عدم انتقال ناو هواپیمابر خودشون به ایران داشتن این بود که ایران اصلاً زیرساختی برای ارتقا و بهتر بگم اتمام فرآیندهای ساختش نداشتن. در کل این 3 دلیل بود که اوکراینی‌ها از فروش این ناو هواپیمابر به ایران تفره رفتند و در نهایت چین ناو دوم هواپیمابر اوکراینی‌ها رو هم خرید. و این گونه بود که پرونده مهمترین قرارداد و خرید نظامی ایران بسته شد، ولی خب این اتمام داستان ناو هواپیمابر کیف نبود و از شانس بد چینی‌ها و یا به دلیل دلسرد شدن ایران از این معامله بود که این ناو هواپیمابر هیچگاه در چین عملیاتی نشد و در نهایت ناو هواپیمابر کیف در هنگام انتقال به چین دچار آسیب‌هایی شد و در آخر داستان به دلیل بروز یک آتش سوزی این ناو در چین و آسیب‌های زیادی که داشت بود که چینی‌ها ناچار شدن این ناو بادآورده رو اوراق کنند و این گونه بود که گرمای قلب ناو هواپیمابر کیف کامل خاموش شد و دیگه روشن نشد. ولی خب این به معنای اتمام تلاش‌های ایران برای دستیابی به ناو هواپیمابر نبود و ایران در 2 پروژه مهم خودش یعنی ناو پهپادبر شهید باقری و پروژه جدید خودش یعنی ناو هواپیمابر کلاس سورنا که هنوز استارت نخورده به تلاش‌های خودش ادامه میده که در پروژه شهید باقری سپاه موفق شد که اولین ناو پهپادبر و بالگردبر تاریخ ایران رو بسازه، ولی خب با توجه به ایرادات اساسی که این طرح داشت که به دلیل ماهیت اصلی این کشتی یعنی کانتینر بر بودن ناو شهید باقری بود که ارتش هم تصمیم گرفت یک پروژه کاملتر و بهتر از ناو شهید باقری سپاه رو شروع بکنه که طبق اظهارات امیر ایرانی این پروژه سورنا نام گرفت و بر اساس گفته‌های غیر رسمی که به گوش رسیده گویا نیروی دریایی ارتش با صنایع ایزوئیکو جنوب قرار این پروژه رو شروع بکنن. ولی خب همچنان و با گذشت چندین مصاحبه و چندین سال از شنیده شدن نام چنین پروژه‌ای در ایران هنوز مشخص نشده که ناو هواپیمابر یا پهپادبر آینده نیروی دریایی ارتش یا ناو تغییر کاربری داده شده است و یا ناو کاملا نوساز. ولی چیزی که به خوبی مشخصه اینه که ایران از لحاظ تجربی و از لحاظ فناوری‌های ساخت رمپ‌های موتورخونه و اسکلت بندی کشتی‌ها توانایی ساخت چنین ناو رو نداره و به همین دلایلی که احتمالاً ناو هواپیمابر کلاس سورنای ارتش از کلاس ناوهای تغییر کاربری داده شده مثل مکران، خوزستان، کردستان و در نهایت شهید باقری باشد. ولی خب همچنان باید موند و دید که سرنوشت این پروژه بزرگ دریایی ایران به کجا ختم میشه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.